پروردگارا به حق عزتت یاریمان کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدهیم. پروردگارا به حق عزتت آرامش شب را نصیب کسانی کن که آسایش روز را نصیب دیگران کردند. پروردگارا به حق عزتت اگر قرار است بسازیم قدرتمان بده و اگر قرار است بسوزیم طاقتمان عطا بفرما. پروردگارا به حق عزتت به فکرمان منطق، به قلبمان آرامش، به روحمان پاکی، به وجودمان آزادی، به دستهایمان قدرت، به پایهایمان راستی، به گوشهایمان تشخیص، به چشمهایمان زلالی، به زبانمان حقیقت، به سینه امان وسعت، به ارزیابیمان انصاف بده. الهی آمین.